اگر چنگال کدو سبز دارید این شام خوشمزه رو درست کنید. مواد لازم: کدو سبز 2 عدد. ابتدا و انتهای کدو سبزمون رو جدا میکنیم. با پوستکن پوست کل کدوها رو میگیریم، یعنی هر 2 تا کدومون رو کامل پوست میگیریم. خوشمزه بعدی وجود یک بادمجونه. بادمجونمونم ابتدا و انتهای بادمجون رو جدا میکنیم و بعد اونم با پوستکن پوست میگیریم. حالا که هر 3 تای اونها رو پوست گرفتیم، اونها رو از وسط نصف میکنیم و به قطعات کوچکتر برشش میزنیم تا راحت تر بتونیم خردشون کنیم. کدو و بادمجون خرد شدمون رو داخل خردکن میریزیم تا به راحتی بتونیم پورشون کنیم. جعفری خوشگل و خوشمزه‌مون 10 گرم به موادمون اضافه میکنیم و بعد درب خردکنمون رو میذاریم و همه رو با هم در 1 2 3 ثانیه خرد میکنیم. حالا مواد خرد شدمون رو داخل یه ظرف بزرگ منتقل میکنیم. مرحله بعدی اینه که 1 پیاز و 1 سیب زمینی رو پوست میگیریم و بعد به قطعات کوچکتر برششون میزنیم تا به راحتی داخل خردکن اونها رو پوره کنیم. و دوستان عزیزم دقت داشته باشید تمام این مراحلی که با خردکن انجام دادیم میتونیم رنده هم بکنیم، هیچ فرقی نداره. من جهت سرعت کار این کار رو انجام دادم. سیب زمینی و پیازامون هم به موادمون اضافه میکنیم. حالا قشنگ کفشو بساوین. یعنی قسمت هیجانی و جذاب این ماجرا اینه که دوربین ما اینجا خاموش میشه. از آرد 3 قاشق، پودر سوخاری 3 قاشق، نمک، فلفل سیاه، پاپریکا و آبشار نصف قاشق چایخوری اضافه کردم. حالا 1 تخم مرغ 2 زرده یا 2 تا تخم مرغ اضافه میکنیم و همه موادمون رو با هم مخلوط میکنیم. بعد از اینکه همین مواد مخلوط شد داخل تابه و مقداری روغن میریزیم و بعد به اندازه 1 قاشق از مایه بر میداریم و در روغن داغ سرخش میکنیم. و حالا چون من عجله داشتم شما تو روغن داغ سرخش کنید. دوستان عزیزم با لایک و سابسکرایب کردم باعث میشین که من انگیزه بیشتری بگیرم. خیلی ممنونم ازتون. بعد از اینکه یک طرفش پخت اجازه میدیم که سمت دوم بپزه، یعنی هر 2 طرف کاملا سرخ بشه. زمانی که هر 2 طرف سرخ شد غذای خوشمزه ما آماده است. نوش جان. یک دستور عمل خوشمزه و سریع. واقعا هرچی از خوشمزگی این غذا بگم کم گفتم. میتونیم با حداقل امکانات تو خونه یک غذای خوشمزه برای خانواده تهیه کنید. ترد و خوشمزه است. خانواده من که عاشق شدن. امیدوارم که شما هم لذت ببرید. دوستان عزیزم اگر هنوز عضو کانال نشدین حتما مشترک بشین. خوشحال میشم شما رو ببینم. عضویت تو این کانال کاملا رایگانه و این فرصت بزرگ رو از دست ندین. اگر از ویدیو خوشتون اومد لایک کنید و نظرتون رو به من بگید. واقعا برای این تولید محتوا زحمت زیادی میکشم. دوست دارم که حتما لایک کنید. منو با لایک کردنتون خوشحال کنید. از اینکه همراه من بودین و این ویدیو رو تماشا کردین خیلی ممنونم. امیدوارم که لذت کافی رو برده باشید. تمام سعیم میکنم که رسیپی های جدید براتون بیارم، پس بی زحمت لایک کنید دوستان. و ویدیوهای بهتر و بیشتر رو میتونید در این بالا مشاهده کنید. لطفاً زنگوله رو روشن کنید که زودتر از بقیه بتونید فیلم بعدی رو ببینید. دوستتون دارم.